درود به دوستای عزیزم، همراه های همیشگی خانواده ایلویچرز. دوستان، یه هشدار داریم، یه وضعیت خاص اختری ماورایی که باید خیلی مواظب باشید و حواستون رو جمع کنید و مراقب نفوذ تاریکی به قلبتون باشید. دوستان، قمر در عقرب تیر ماه رو پیش رو داریم، اتحاد عقرب و سرطان. تیر در صورت فلکی سرطانه و عقرب هم که نماینده برج کژدم. زمانی که آسیب ها به سمت ما جاری میشن و قمر در عقرب تیر ماه اتحادی است در عنصر آب، هم تیر از عنصر آب، از جنس آبه، و هم عقرب از جنس آبه. دوستان، قمر در عقرب تیر ماه امسال یکی از خطرناکترین قمر در عقرب هایی است که میتونید تجربه کنید. قمر در عقربیه بسیار طولانی، تقریبا 4 روز و فوق‌العاده خطرناک، و واسه همین از تایم زودترین ویدیو رو دادیم که اگر قراره برنامه ریزی کنید، چون تعطیلات خاصی جایی برید، این ویدیو بتونه روتون تاثیر بذاره و بهتون از این تریبون بگیم که واقعا وضعیت قمر در عقرب و خطرناکیه. دوستان، قمر در عقرب تیر ماه از 24 تیر روز یک شنبه مصادف با 14 جولای 2024 ساعت 18:22 به وقت تهران شروع میشه. دوستانی که خارج از کشور هستن به وقت تهران 18:22 رو حساب کنن و ببینن در منطقه زمانی که هستن در چه زمان دقیقاً این ساعت واسه شون اتفاق میفته. کل کره زمین همزمان وارد قمر در عقرب میشه. در واقع قمر در عقرب زمانیه که ماه به برج عقرب میرسه. دوستان، ما از محاسبات تروپیکال استفاده میکنیم و قرارگیری ماه در برج عقرب رو در نظر میگیریم، نه صورت فلکی عقرب. قمر در عقرب از ساعت 6:22 بعد از ظهر به وقت تهران آغاز میشه و به هم ریختگی و حالا اومدن اون موج قمر در عقرب از این بعد از ظهر یک شنبه رو به بالا حرکت میکنه. این روند صعودی میشه. روز دوشنبه 25 تیر 15 جولای این انرژی به شدت گسترش پیدا میکنه. دوستان، حواستون باشه که این روز دوشنبه روز تاسوعاست و روز تعطیلیه، روز 118 سال بچه ها، و 118 1 به علاوه 1 به اضافه 8 مساوی است با 10. دوستان، در ارتعاش چرخش اقبال قرار داره این روز و میتونید جادوی چرخش اقبال رو انجام بدید. دوستان، من لینکش رو اگر بشه این بالا میذارم واسهتون. مسئله ای که هست دوستان، چرخش اقبال و توانایی تغییر اقبال شما در این روز توسط ستاره هست. این روز تاسوعاست و ممکنه که در مجلس غم و عزاداری قرار بگیرید. حواستون به ارتعاش عقرب و این چرخ اقبال باشه. با قرار گرفتن در محیط غم و غصه و حالا مرگ و داستانهای این چنینی، عقرب میتونه در جهت آسیب این ذهنیت و ارتعاش رو وارد طالع شما بکنه. این دلیلیه که اول ویدیو گفتم مراقب نفوذ تاریکی باشید، چون به صورت ناخواسته ممکنه حالا چیزی که از
ضبط و تلویزیون و رادیو میشنوید یا به صورت اتفاقی توی مجلس عزاداری قرار بگیرید. شاید ندونید که ارتعاش این روز به چه صورتیه و این مشکل و غم و غصه رو بتونید وارد طالع خودتون کنید. پس به شدت مواظب این روز دوشنبه باشید و دوستان این قمر در عقرب حتما توی این 4 روز با آب ارتباط بگیرید. به جای قرارگیری در حالا محیط های نادرست سعی کنید که به طبیعت برید، صدای آب رو بشنوید و انرژی مثبت دریافت کنید. حواستون به این دوشنبه به شدت باشه. برای یک شنبه دوستان، روز اول قمر در عقرب، من بخورات صندل رو توصیه میکنم و برای این دوشنبه بخورات اسطقدوس یا لوندر رو توصیه میکنم. دوستان روز سوم قمر در عقرب که همچنان انرژی این قمر در عقرب در اوج، روز سه‌شنبه 26 تیر 16 جولای 2024 که دوستان این روزم تعطیل در ایران، روز عاشوراست، روز 119 ساله در ارتعاش عدالت. همچنان انرژی قمر در عقرب بالاست. حواستون باشه دوستان، تعطیلی توی این 2-3 روز به هیچ وجه پشت فرمون نشینید. این ویدیو رو واسه دوستایتون که رانندگی میکنن بفرستید. حواستون به جمعی که در اون قرار میگیره باشین. دوستان شما متوجهید که قمر در عقربه و ممکنه عامل یه سری تنش‌های فکری، عصبانیت‌ها، به هم ریختگی‌ها قمر در عقرب باشه، ولی سایر افراد نمیدونن که این مسئله هست و چون توی جمع قرار میگیرین، اون انرژی جمعی، اون سینرژی با این خشم عقربی همراهه. حواستون به برخورد و قرارگیری در جمع باشه. من که بهتون توصیه میکنم به هیچ وجه توی جمع قرار نگیرید، در کنار یه محیط آروم، در کنار عنصر آب با یه موزیک ملایم باشید. ولی خب حواستون باشه به این مسئله که عقرب در کمینه. یه مسئله‌ای که خیلی توی ایران رایجه و خیلی وظیفه خودم میدونم از الان بهتون هشدار بدم، آلودگی و طلسم شدن در این قمر در عقربه. دوستان طلسمای سنگین، تأثیرات سنگین همیشه در موضع عقرب زده میشه و این قمر در عقرب با وضعیت عاشورا و تاسوعا هماهنگه. هر چیزی ممکنه به شما بخورانند. پس حواستون باشه، تاکید میکنم حواستون باشه توی این قمر در عقرب، مخصوصا حالا توی این 2 روز، چیزی از دست کسی نگیرید و بخورید. به خاطر یه شربت، به خاطر یه چای نیایید یه طلسم بزرگ روی خودتون سوار کنید. متاسفانه توی سالهایی هستیم که حتی توی ایران خود حکومت خیلی کاراشو با طلسم پیش میبره و ممکنه که سعی داشته باشن آلودتون کنن. پس حواستون به این هیئت‌ها و نظریه‌ای که میدن و چیزایی که میدن باشه. سالهای پیش اصولاً چیزایی که میدادن آلوده به طلسمات بود. امسال که دیگه در قمر در عقربه و یکم وضعیت رژیم رو هواست، احتمال این که بخوان از طلسمای سنگین استفاده کنن بسیار زیاده. ما همین حرفایی هم که اینجا داریم میزنیم واسمون خطر داره، ولی شما حواستون به شدت به این قضیه باشه. این قمر در عقرب حتما خونه بمونید، حواستون به رانندگی باشه، حواستون به قرارگیری توی جمع باشه. دوستان همه ممکنه عصبانی باشن، اگر با کسی
بحث و تنش داشتید. شما که الان دارید صدای من رو میشنوید میدونید قمر در عقربه. از هر گونه بحث و درگیری و تنشی فاصله بگیرید، از هر گونه دعوایی فاصله بگیرید، چون این قمر در عقرب واقعا قمر در عقرب خطرناکی میتونه باشه و مخصوصا روز سه‌شنبه، چون با انرژی سیاره مریخ همراه میشه. این قمر در عقرب با خشم شدید همراهه. پس عقل سالم حکم میکنه که تو خونه هنسفیری، موزیک ملو، یا برید دریا، برید استخر، برید جکوزی، به خودتون برسید، به خانواده‌تون برسید، در کنار عزیزاتون باشید. نکته بعدی، روز آخر قمر در عقرب دوستان، چهارشنبه 27 تیر 17 جولای 2024 ساعت 4:54 صبح به وقت تهران از قمر در عقرب خارج میشیم و قمر در عقرب تموم میشه. دوستان برای سه‌شنبه من بهتون توصیه میکنم از بخورات صندل سرخ و همچنین از بخورات لوندر یا اسطقدوس استفاده کنید و روز چهارشنبه از بخورات شیخ و شیوخ استفاده کنید برای کسایی که میخوان از بخورات استفاده کنن. برای اینکه بخواین کریستال همراهتون باشه، من توی این 4 روز حتما استفاده از کریستال تورمالین رو بهتون توصیه میکنم. دوستانی که حصار قبلا از ما تهیه کردن حتما حصارشون همراهشون باشه توی این 4 روز. دوستانی که میخوان از محصولات و خدمات ما استفاده کنن میتونن از طریق این QR کد وارد سرای مغان شن و از محصولات و خدمات ما استفاده کنن و اگر بشه واسه این روزا حصار تهیه کنن. حواستون حتما به این قمر در عقرب باشه. این ویدیو رو واسه همه دوستاتون بفرستید چون ممکنه آلوده بشن. اهمیت اصلی این ویدیو دقیقاً همون طلسم حکومتی و آلوده کردن مردمه. حواستون باشه که هر موقع وضعیت یکم به هم میریزه با جادوی سیاه اینا حکومتشون رو ادامه میدن. حواستون دوستان به این مسئله باشه. این ویدیو رو برای عزیزاتون بفرستین. دوستایی که خارج از کشور هستین شما بیشتر وظیفه دارین در آگاه کردن حالا مردم ایران. شما یکم در امانید، بیشتر در امانید. یادتون باشه که از عزیزانتون در ایران اگر اینجا رو شنیدید باید حفاظت کنید. کانال ایلویچرز رو سابسکرایب کنید که سایر ارتعاشات مهم اختری رو از دست ندید. و دوستان طبق معمول برای کسایی که اینجا اسم و تاریخ تولد کامل خورشیدیشون رو بنویسن تا قبل از قمر در عقرب، تا جایی که ما زمان داشته باشیم خودم در کنار سایر مدیومای گروه ایلویچر شروع میکنیم به حصار زدن برای شما عزیزان. و دوستانی که میخوان خودشون حصار ذهنی ایجاد کنن متمرکز بشن و گرد آبی و طلایی رنگ، حالا تصور کنن که آبی به رنگ طلایی و آبی، 2 مسیر آبی، 2 جریان آبی دورشون در گردشه. چند دقیقه، چند ثانیه متمرکز باشید و این چرخش آبهای رنگی رو دور خودتون تصور کنید. و حالا دوستانی که چشم سوم قوی ندارن نمیتونن این تصور رو داشته باشن، اسمشون و تاریخ تولد کاملشون رو این زیر بنویسن. اگر میخواین برای چندین نفر درخواست بدید هر اسم و هر تاریخ تولد در یک کامنت باشه. امیدوارم که همه صحیح و سالم از این قمر در عقرب گذر کنید، پر از عشق باشید و پر از معجزه. بدرود.